سال 1141 که من فارغ التحصیل شده بودم، هنرکده تزئینی تأسیس شده بود. 5-6 ماه اونجا تحصیل کردم، ولی واقعا دیگه فضاش زیاد مورد من اقناع نمی‌کرد. پذیرش گرفتم از امریکا، آرت اینستیتوی شیکاگو که پذیرش داشتم، که در اونجا ما با سزان و سورا و امپرسیونیستا و کلاسیستا و نمیدونم دوره باروک دیگه از نزدیک آشنا شدیم. 5 سالی هم من دوره لیسانس هم طول کشید. در نتیجه فوق لیسانس رو دیگه من گفتم به هر حال آدم حیفه که 7-8 سال تو امریکا باشه و نیویورک رو ندیده باشه و تجربه نکرده باشه. از نیویورک گرفتم پرات اینستیتوت. 2 سالی هم در نیویورک بودم، کار کردم، نقاشی کردم. دیگه هزینه‌های خودم رو در می آوردم، نیازی به کمک از تهران نبود. در یه دهه‌ای در نیویورک بودم که هنوز جریان مکتب نیویورک حضور داشت، هنوز از بین نرفته بود و خیلی از اینها چطور بودن؟ در قید حیات بودن. از اونجا فارغ التحصیل شدیم و واقعا دیگه وقت مراجعت بود و 7-8 سال من اونجا برگشتیم به ایران. خب وقتی که ما میایم مراجعت میکنیم، یک فضایی هستش تو وزارت علوم هنوز هم هستش که ارزشیابی مدارک خارج از کشور. من 2 سالم تو هنرستان تدریس کرده بودم، تابستون بود، همین موقع‌ها بود، تو خونه نشسته بودم کار میکردم، هنوزم ازدواج نکرده بودم، مجرد بودم، تو خونه پدر و مادرم زندگی میکردم. مادرم گفت یه کسی با تو کار داره، تلفن زنگ زده که با تو کار داره. ما تلفن گفتن چیزه، دانشگاه معاونت آموزشی دانشگاه فارابی هستش و میخوان که تو رو ببینن. من وقتی که اونجا استخدام شدم دانشگاه فارابی، با سمت استادیار استخدام شدم و خب در عین حال کسی که برنامه آموزشی رو نوشت برای دانشگاه فارابی در مقطع کارشناسی در دانشگاه فارابی من بودم. در نتیجه آقای بهنام منو مدیر گروه کرد. بعد که دیگه بعد از 58 که گفتم 4 سال ما دیگه کنار بودیم، بعد که 2 مرتبه که چیز شد من اومدم با همون سمت استادیاری استخدام شدم و بعد از اون چند سالی که خب دیگه اون باید یه دوره طی بشه استادیاری، دانشیار شدم. با توجه به فعالیت‌ها و انتشارات و نمایشگاه‌ها و به اصطلاح کیفیت آموزشی و اینها، و بعد از اون هم که با دورش طی شد مدارکمو ارائه کردم دیگه، درجه استادی رو گرفتم. تو این فاصله من هم مجدداً بعد از انقلاب مدیر گروه بودم، مدیر تحصیلات تکمیلی بودم، چون تحصیلات تکمیلی رو در دانشگاه هنر من به اتفاق چند نفر دیگه راه اندازی کردیم. دوره دکترا رو من و چند نفر دیگه راه اندازی کردیم. من تو مقطع کارشناسی تدریس می‌کردم، بیشتر کارگاه‌های طراحی و نقاشی رو داشتن. در کنار آثار غربی که من نشون میدادم جلساتی رو اختصاص میدادم به نگارگری سنتی. خب ببینید ما از اون یه طرف سنت داریم، از اون طرف چطوره که این یه تزه، از اون طرف ما مدرنیسم داریم که این چطوره آنتی تزه. من سعی میکردم که بین این تز و این آنتی تز یه سنتزی رو به وجود بیارم و یکی از ویژگی‌های کار من توی آموزش و توی کار عملی خودم این سنتز است. خیلی از ویژگی‌هایی که توی مدرنیسم وجود داره رو میتونیم از دل فرهنگ تصویری سنتی خودمون بیرون بکشیم و باز نه اینکه مثل اون کار بکنیم، بلکه بتونیم با توجه به
زمان، ذهنیت، فردیت و فضای معاصر، نقاشی معاصر خودمون رو چیکار بکنیم؟ بهش شکل بدیم. و این دوستان گفتم برای این نوع نگاه منه، ولی شماها با توجه به این ذهنیت باید راه خودتون رو پیدا بکنید. تأکید میکردم تو سنت با من فرق میکنه، ژنت با من فرق میکنه، پدر و مادر ما هم یکی نبوده، تو از یه ژن دیگه هستی، تو توی محله دیگه به وجود اومد، از یه شهرستان دیگه میاد. همه اینا توی ساختار وجودی تو و نهایتاً اون شکل عینی که میدی به آفریدت مؤثره. بنابراین راه خودت رو پیدا بکن. و این چطور شاکله آموزش من در فضای دوره کارشناسی بود. این دوران اخیر بود که دیگه من دیدم 2 مرتبه شرایط طوری نیستش که من بتونم تقاضای بازنشستگی کردم و الان 5 سالی هم هستش که دیگه بازنشست هست. ولی چطور همچنان ازم میخوان که تدریس داشته باشم. به صورت دیگه خب وقتی آدم بازنشست میشه دیگه به صورت حق و تدریسی و مدعو ادامه میدیم. وقتی که به دنبال تدریس رفتیم، دروس تئوری هم داشتیم که باید آموزش میدادیم، در نتیجه باید مطالعه میکردیم، مجبور میشدیم که جزوات تحصیلی رو درست بکنیم. در کنار اون دانشگاه از ما انتظار داشت که مقاله بنویسیم و توی مطبوعات منتشر بکنیم. فصلنامه هنر منتشر شد، در اونجا منتشر کردیم. بعد دیگه فرهنگستان هنر تعدادی از نشریاتش به حال پا گرفت، مثل خیال یا خیال شرقی یا گلستان هنر. تو اونجاها من مقاله نوشتم و همینطور دانشگاه‌ها یواش یواش دیگه نشریاتشون شروع کرد به فعالیت کردن، مثل هنرنامه دانشگاه هنر که الان تبدیل شده به نامه هنر، که پیوسته من تو اینها مقاله نوشتم، منتشر کردم. کتاب هم برای آموزش پرورش نوشتم، 2 تا کتاب برای پیش دانشگاهیشون، یکی برای طراحی بود، یکی برای مبانی بود. زبان تخصصی هنرهای تجسمی رو اون رو روش کار کردیم. و بعد در مورد نگارگری خب خانم شیلا کنبی راجع به نقاشی ایرانی یک کتاب نوشته بود. این کتاب به دست من رسید، من دیدم خیلی سیستماتیک رفته جلو و موجز، باید به فارسی برگردونده بشه. اونو به فارسی برگردوندم که خب همه اینا مکمل چطور بود فعالیت‌های آموزشی من در دانشگاه بود و خوشبختانه هیچ کدوم از اینا لطمه نزد به حرفه اصلی من. چون واقعا من تقسیم کرده بودم، 6 ماه از سال می نوشتم و تحقیق می کردم و ترجمه می کردم، 6 ماه از سالم طراحی نقاشی می کردم. متاسفانه الان به خاطر تعدد دانشکده ها و این رشته ها و همینطور افزایش جمعیت و اینکه میخوان وارد دانشگاه بشن، ناگزیر هستن از افرادی که صلاحیت لازم رو ندارن تو بخشای مدیریتی ازشون استفاده بکنن، از افرادی که تجربه کافی رو ندارن بذارن سر کلاس ها. کسانی که فارغ التحصیل سال گذشته اون دانشکده هستن، آموزش دهنده سال بعد همون دانشکده هستن. خب این ببینید دوره‌ای که ما در دانشکده هنرهای تزیینی بودیم، درست که من کوتاه اونجا بودم، ولی خب این افرادی که من نام بردم واقعا افرادی بودن که با تجربه بودن، صاحب صلاحیت بودن، صاحب تألیف بودن، کار کرده بودن و خب در مواردی حتی حضور و شخصیت و وجود اینها سازنده و تاثیرگذار بود. البته توی سالهای اخیرم تلاش‌های زیادی شده، کار شده، ولی که اون تلاشایی هم که انجام شده توسط افرادی بوده که آموزش‌های خودشون رو تو پیش از انقلاب دیده بودن. الان دانش آموختگانی به وجود آمدن و ایجاد شدن و فراهم شدن که
خیلی دقیق‌تر، علمی‌تر و بنیانی‌تر دارن نمایشگاه ها رو میبینن، نظر میدن، تحلیل میکنن و نقد مینویسن. به نظر من حرکت های مطلوب تری به نسبت از این نظر به نسبت پیش از انقلاب خیلی کار شده. هنرمند نمیتونه که نقش اجتماعی نداشته باشه، به خاطر اینکه تو اون جامعه زندگی میکنه، تو اون جامعه تدریس میکنه، تو اون متعامل با اون جامعه و آثار خودش رو به نمایش میذاره، هم تاثیر میگیره و هم تاثیر میذاره. حتی اگر کسی بیاد و این نگاه نامطلوب و منفی نسبت به اون داشته باشه، به نظر من اون تاثیر داره و این تاثیر سازنده است. اگر بخوام به یک نوجوان توصیه داشته باشم، میگم که خودتو بشناس، فرهنگتو بشناس، صادق باش و تلاش بکن و از ناملایمات ناراحت نشه و غم به دل نگیر. مبارزه کن، میرسی.